quebrei. Quebrei tudo. خوبی راستی تماس یه روی کار داشت را پیشش ای کاری که تلفن رو برم دوست کنم. اش گفتم من با دلی نیست خوب هم دستشوی خوبه سالمه شیرادات کن آشپزخونه سیزن در شستن چجوری انجام میدین چی؟ یکم نظر داور دا بیو ولش که بیای لرزه دا ایگو افغاندار شکایت مردی نکرده دیگه مشکوک مش بودم سی مردی هم قسم میخره هدات آمونیم مراسی کنیم زیان سنه این زیان سنه مردی دیگه نه کار میکسه رو شکایت شد بررسی رو بوده بالاخره و شک واضی تصمیم میگیره قانون تصمیم نیستش مدی که رابط مدی بی یا مدی ای مدی ای جاشته بخوره درسته باشه مدی که کارمون نیسته قسم میخوره ولی شکایت کرده حالا ولی ای بگناه بود چی روشنینه بره باید بیا تا بشکنیم با مامانش بره مدیم نشته خالت داشته بود کسی نفرشته باش اینجا منطقه نید زیاد سلام میکنه یعنی او کاشی لرزو یا هم بجوش بهتره چند ساعت بکشتیم چی نداشت اصلا بجوش بهتره برای نظام کن برای سوسگی سر بیش که برای سوسگی تا وردانش
ولش کن من با دست ولش بگیر کن خود بودم. با ولش کن تو بسه بابا بسه هم بکن باشه میشه بیره با اون پیچی. میشه زردن پیچی. باشه بیره. نه ما این نبیا. خیلی تمام طول چش داد. Vuoi dobbiamo? Voglio. C'è. لا پس تصمیمت چیه؟ لا با متماشیت یوم نظرت چیه یوم تصمیمت؟ یوم معدی که با معدی صحبت کنی کار خوشی کار خوش نیستی؟ نه مردی بیشتر نشن. لا باش نه کار صحبت نداری. کنی کار مردی نیستی. دونم چی کار معدی نیست سی چی قصه خبری ترسام منش دست داشته ترسام کسی نباید کرده مثلا معدی هم باش تماسیجی رو فوش بشید و حرف بشیزه ببینم. کجاست؟ الان چون تو باش صحبتی چی الان فکر چی کنم کار معدیه اون قاضی هم تماساشم چه چی کنم خیلی. وادار کن چی؟ را کنم مردی به صحبت کنم. پنزاده رزه بعد میشه پنزاده رزه آبشم جرماش کنیم آبشم عادیه اون جهان چه آب اون دیم سرش فشارش بری که آب شدن داغه این بالا سیاه به همون تمام فشار استوری چشم دیگه صدا باید چون کنم که نخیز شد
هم بهتر نبی مالی شیره مالی چیزی باشه قسمت منطقی از سیمونه بود مثلا استاد رضا بیکاره 3-5 سال برمیش ها استاد رضا هم بیاری سیمونی مهده زمستون دیگه محترم این چیایی رو این پیرزن این خواهر نیلا تو باش صحبت نکه اصلا همون چی میگو هرچی اون درسته من دونو خب باید دیگه اون ناشری گو شاید خیلی سخنش بعد هست بگو چه حالا به احترام شد درست مثلا همون چی که سنش بالاه هلی حرف لیزنه چی نیت ایزا آپشن نیدی ایت سعی که زیاد باش بس نکنی چون خدا اینه چه خودونی مشکل داره یه موقعی یه مشکلی سیش پیش بیاد وقتی حرف زور ذهنی ترانزه لوجمان هستم باید زیر حرف شد جواب شد اصلا حرف بزنی یا نزنی بالاخره نگاه که الان نمیدونی خب مثلا دیروز حرف بهش زده بود پیروز حرف بهش زده بود هر حرفی بهش بزنی فراموشی بود یه موقع فشار سیشی بالا حالا بذار بیا و هی بره بنده خدا شاید اسمم که زمینه سه زمینه پای قصدت اینا دار همه 3 روزی الان بینیم هر روز یا هر روز 3 روزی 5 دقیقه که بیا بره تعمیلش که به خاطر ما تعمیلش تو با اصلا سیبا بوده برش کن سی می بخش همی زمین همی برادر شیمی چی بیا بذار بیا اصلا بچی جیریم موت تو باش برخوردی کنم نه اصاف ما خوردی کنم نه هیچی فقط میتونم دلوشتون آس میتونم آن ماستنی حرف بزنم میتونم باید زواب شد زواب پیل زنی حالا سعی کنم چند تر باش بس پیل زنی بدش خوابی کنم بس مکنم باش میتونم تو چه زورم نارم حرف زوری زن باید زواب شد کارش نمیم من اصلا مشکل مردی بهش صد باریدم تماس نگی اگه تفلان که و بهش بگیم بدخواه شیخان به الان نتیزهش رو بیدو الان دارم با تن ثابتی کنم ما فردا روزی اتفاق خدای نشده سیش ناگواری بیفته باز درسته چون ما مقصر نیستیم خب میدونم هم ته میدونی همه میدونی ولی باز نیخوام بحثی داخل روستا پشت سر ما بود الان داخل روستا همه دار میگون که مهدی اعتماد داره کسی نفرستاده بود 1001 حدیثه ولی مهدی تماس نگیره باش مثلا این حرفانو بهش نیزه هر چی هم بزنشه ده با ما نبی چون مهدی گفت موتون تماس نگیره باش الان مشکوکن بهش یه با آقای تماس گیرو فوشی یا تماس گیرو حالا به هر حال توهینی که با آقای الان هم خودش اومده کسی نفرستاد یا خودش اومده سرصورتش بعد سینه که تایزه کارش نمیم الان این زنچیایی رو الان برخوردمون باش ببین خاطر مادرت میخوام باش صحبت کنم اسمش تو به تری باش صحبت کنم ببین میلاد چی بود باشه سنی سرکی تو حرفی نزنی یا تو بگیرون بدون حق باطنی بدون حق باطنی ایگون چه باش بحث کنی چه نکنی در یه عرضه دوباره یا من بر روی رم 100,000 بار یاسی پول بدوچ باز دوباره حالا پول بدوچ هیچی ایده من درست که دوباره ببین فردا یاسی پول بدوچ همین الان امکان داره همین الان بیا بس بسیار ماشی اسم ماشی بره ماشی بیا مشکل سلام شایمه سلامتی آزاد بیا
بخواه باز دوباره نقشه نچشیسیم نکنیم از زندون آزاد و بیم فعلا باز تا نرسی چه خبر؟ خوبی؟ فرمایید. نقشه ها اسماعیل خدا کنه بشناسه چه خبر؟ کردیم خان بین اومد داخل خونه مبارک بود سلامتی تو رفتی گفتی بیمه رشته دام و اسماعیل رشته بگیر و در فرد رشته دیم اینه ساختم با خود زنوالی مینه ساختم اسماعیل تو درسته چی چیزی بزن داخل زنده هست اومد درسته درسته بیمه رشته دامه من نقشه داشتیم ها که پیشنهادش نیست پیشنهاد دام قبول نشدی قبول نشه وقتی پیشنهادی میتونم شکایت کنم در خونه اتوبوسی درست شدیم پیشنهاد دام گفتم یا زرگونا قسم جون یه سی پیش نگیرفت ما چادرم داخل چادرم زندگی کنیم ولی با پول امسالت نیازی ندارم تو برای خانوادت درست کو برای مشکل چه هر کسی داخل چادره حالا کلت داغه بذار من راهنمایی کنی چی سکنن چه داخل بزیستی بی اصلا خبر نه چی سکنه فقط یه 4 تا موردی دیر ما عمرش نه راینوم دلیشم آه تا بوده و هست راینوم دلی آقا مزدور دلی کسانی که مثل تو بخوان ظلم که نمیستن حالا تو چلی ندرست شدی؟ هیچی با بدبختی رشوه گرفتم ندرست رشوه؟ ای خدا از اون سمیا چهار خبر تا نداری؟ زنابادی پول گذاشتن داخل جیبم سمیا خبر نداری؟ این خبر بوزیات هیچیات کارگاه بوزیات هم نزدیم تا دوباره دونم کلن همه چیز خبر داری تو فقط یه طوری خط جلویدی که مثلا من خبر هیچی نارم خط مظلوم میشونیدی میدونستم اصلا وچی جروفتن سمیرا وچی جروفتن سمیرا یا هر چی که گفتن کلن کار دسته بود دسته بود چه جوری نام هم که مزامور خواهم منم انزو باز رفته که سمیرا روش دیگی یا مکانش دیگی کوشه با داخل کوشید. مکان نام سمیدان بخون مکان نارم مادرم پیشم زندگی مکان نام سمیدان در راه دارید الان دارم معلوم نیست چون من یک ساختمان است توی درست شدیه وقتی سی گفته آدم فکری اتوبوسی یه دونه اتاق یه ساختمان اتوبوسیه من میخوام کنار خیلی فروش زن اصلا کار شغلم اصلا به این ساختمون در هر یه پارتی بوده مثل کسی که بخوام مثلا ساکن بود داخلش میلن که ما داخل ساکنی بهترین ساختمان الان خود اسماعیل من میرو یه صداقی هست اینا بودم اینم تجربه پرنده من الان گیره پیش درست با سند آزاد بینیم ولی جیرم تا روز بعد نیاسته پرنده همه جیرم باید چی بدم نه تو پیش سمیدان نرفتی نه رفتم نقشه چشمی هستیم خواستم بکشم باید تنابی من کلن همین جامعه این چمر من بس یه دیواری با یه خانمی همون زینب هم تله بش دارم فقط دارم سیو هم یعنی اومد نقشه چشمی هستیم باید چوبی زین داخل گردنم و سرم خواست کلن بیهوشم چه چردن بس اومد یه درختی من این داخلا همچه سیم که مثلا زنده واسامه مثل من هم باید به ارزای هر روزی که رفتم زندان به ارزای هر روزی که بلان او بالا سرماوه باید تقاس بست ایسو من وطن بگم اسماعیل اگر چند وقت نبیدی اوزاش دوستان هم آروم بود همین تو آزابی آهم کشتی بود آزابی درجیری پیشی ها او درگیری هم چه کشته داد دوست یه مسائل شخصی خودشونه رفتی در من کلی نه با آزادی تو کلن او بدبختی هم که کشتن آقا درسته آقا من اگر مثلا تو سبیلا اینجوری فشارندهی مجبوری بود دست فقط کنم چه غلطی مثلا کنی؟ خطی دونی نه مثلا چه غلطی آدم سر جناب عالی سمیرا الان میخواد خواهر حسین درسته؟ یه زندگی فقیرانه بدبختانه داشتیم در کنار هم حالا به هر حال من همه چی دامش من خونه دامش همه چی دامش دزیلی و چی که خانسی بزستی هر خرس حسینی چه ها اسماعیل تام خواهشن ایگام اصلا و زندگی رو دخالت مکن درست است آقا دخالت مکن زندگی ما تا رای نیز جلوشی که برای دادگاه زندان خواهشی که نام جدا دخالت مکن وقتی زن عزتی کنی مجبوری که بودی زنم دوست هات ربط ناره دستم چش زنم گوتا بیا آقا جناب سروان احترام تو دارم بشینو مردم کاری کنه وال میخنده برای همسایه کار کنم من سردام من گان درس بگیرم بچش
زن من انصر من دوستان اذیت شکنم دوستان هر بلا سرشیارم دوست به داشتنی هیچ ربطی نیست. نه دوست داشتنی نیست. رای من یک دست داشتین یک بالا الان دونم شکایت که قایمش شد سه ماه ری بی سری 6 ماه فرستم از زندان. ده هیچ غلطی نیتری کنی با همونو بلد تا چی دیگه ده هیچ غلطی نیتری کنی ده نیتری ده بیشتر کنم آخرین تذکری دام چه الان گردن منم تاصل آینه کنم یا سرگاه گلای ما قرمز شد یادت هیچ حقی نداره که اجتی هم دست رو بگیرن گردن قرمز گردن آبی هم که بود آبی گردن احترام تا دارم تو گردن تمیش کنم یک بارده بخیر تو صحبت کنیم نتیگه من دارم باد کوتاه بشی پاش ماشین برم ایتالا من مثلا شکایت کنم که بچی بدون هیچ چیز زوم بشی پاش ماشین بشی چیزا کنید گفتم در دخالت مکه زنده ما خواهشن همین سرتیگو یا سبیلان ارزا پنادری یا دست واشنه گردن تش کنم نتیگه هدا برم پیاشونی کنم خون پیاشی کنم خون دونو هم کوله نه الان دونو باش در ارتباط هستم 1001 راهمی نام زده کنه تا عامل امثال تو میزام و پاک نگون 1001 راه نام زده پوله باش اما تو چه خام دیگه دست همون که پول ما آلوده نیکنه آدامه فرستان بلا چقدر التماس شیسی آزادی چقدر التماس شیسی التماسات نکردم خام سند نام با پای خبری رسید چقدر التماس شیسی درست رضایت من میسونم با زور اجبارن چه بود با پول رضایت میسونم فقط دا خواهش کنم دا خواهش کنم دخالت نکنید اسماعیل چی بیستی با خود؟ و برامو مرتی که آشغال فکر کنه همه چی با پول درستی بود شور سمیرابی؟ مثلا دیگه باید این بس نکنم دیگه باید بسی کنی؟ یه فرق داره دو فرق داره یه خواه گردن کلوفتی کنی یه خواه با زور صحبت کنی یه خواه تهدید کنی آتو پیدا ایتره ما کافی درسته آتو چیزه هیچ غلطی این تایی کنه همونطور که 3 ماه داخل زندان داشت التماسی کرد باز دوباره میره زندان ما ایترهتون آزار قد سیوه داشتون آزار آتوسا خیلی محملی کنی من نیخوام بای نهی نزدیک که بوی به فیلم علی به فیلم بجاقی باهی این محمد ایکون نیخوازی آرمل هیزداری هم با بیانی میگوی یا خیلی با مادر اینا هاجو نوش سکوی کنی بیا تا از بسا آتوسا برای پارت سویتر بیا آتوجا خبر چطوری خبر چطوری بچه نیری بای کنم کانوری عزیزمو دخترمو با کانوری کانوری بو خداحافظ بابا میخوای بیایی؟ بابا بلند شکار نه بابا میشه به روزی که بود آتو چیه پنده خداحافظ Mudança lei de toque maneiro. Não, não.
git. Ja, du möchtest schon nachher lernen. Git. Aber burası eksik. بریوه بال پرواز میکنه Git. شوخشون يران هذا شنو يزمن هنا؟ ها شبيه چه؟ تنجسه. Git. سوزانشون بال کردیم Git. زلشون رو بخمون گسنشونی Bilmiyorum, İstanbul'u. نو Bunlar همسایه هم. بیشتر وقتا دیان اوری هستن. سر او هستن. چی yapıyor? چی می‌کنی؟ سلام خوبه؟ سلام. Sabah خوبی سلام. یه بشرسی رو تیپ خوری کرده. وقتی میشناسیم تو مادر نورینه میوه مشکی وقتی میزانم یه روزا با بیا بیرون با محمد همچه گاسه مادر میبینم بپسه خوبیم ما هم مادر دور فرستام انگاری خب به حالش نخوبه من پیلیت یه طور خواست انگاری که برای پیل بسیم خانه پیدا یه خورده خاص اسماعیل داشت بلوچگی همی رو برداشتنی حیات در گفتن حیات مشترکه برداشتش به خاطر چه یعنی ساخت سازه چه یه خورده رسیده و چی خواست را بسیار داخش بعد بودی خام چه همراه اسماعیلی یه نهله روزینه الهی ستونه بسی که انگاری خود هم دست مادر بزرگ تو هر روز یاد بار ما بحث کنم شما نوشتین مثلا چند حرف میخونید به خاطر سن به خاطر خون الان من مثلش رو که حالش نخوبه آمدی زواله سیاه رو بیلی خام پیچه سری زمینم چند روز در مولدش بریمش دیگه باید تزیدی نمون شما الان باید گفتی پی آنگاه که به خاطر دونه شاملا پیدا داشت حالا ما تمام باش صورت شدیم هم که دستمون نیست در چه کنیش پیچه سری دوست دارم پی جو من ببقه فرماسوی خیلی مادم خواهد رسد کار نیزیم بخواه دایی نگه داره سلامت روی خیلی دای برایش نداریم نیاریم هیچی یه قلب بستری بیرم موری بیوبریم خونه رفتم باش مادر بزرگ تو مگه چند نفر جای میشه الان معلوم نیست معلوم نیست چی ناشرگاه مردی پیغام رفت یه زاری سریستدی نام کار رفت داخل رو شهر شما خبرش داره زنیش نداریم؟ حالش خوبه آنها میخواه مادر درست میکنه نانستم دیروز اونو ببینیم باید ما بحثی میگه مردی رو زشتی ولی مردی رفت تو سر کار
الان که نبسی چه رسی پول برای خود یا نه خودش. خوش قبلا تی دوی دوره بمریزم حالا خوبه چند بارم مهنه میریم ما وش گفتیم که اسماعیل پول دادم که یه خورده دیدم مونده تن بزنیم به جیب میانم میفهمم چه خیلی دست من تام تمام روش خیلی هر روز خشیاسی پیل ما اون پیش نمیشه ولی دوباره اگه پیل خانه وقتی من فراموشی داره هر روز یا اذیتی کنه من هر چی خواهم باش بس نکنم ولی دوباره هر روز زوری زده آتو چطور؟ هنه پنج کز باش خوز بیا چطور؟ چطور؟ یاد خوز نه آتو بیا خود یا آتو سا اسماعیل بیا با صحبتی کنم دست در نکنه نه باشه نه تا اسماعیل اسماعیل بیا هم لا، من بشینید تو تاشو اگر خیلی. داشتیم یه خورده بریش قبلا تی دوی دو دست در نکنه بخش باش کشی شایمه دست در نکنه تاشون تیمونی بگیش برای هستی من هستی در نکنه ببرم هونه مو خشومه سلامت بخش باشه تا اسماعیل بیایی هستی در ادراک کنم نه داخل پام روزی چه مشکل چون مامان بیا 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 پولش مامان بیا میترونی نه فقط برجی خیلی یه سبزی خیلی بريتاجي خلام زيو خیلی سنج بیا بیش بیش همو ما يخلي این خیلی زرنگ هاي روم آرام نیاره هنیاته آرام چه دستش منی بدونی چه یک گوست نشی خیلی بسیاری لذت کنم هزعل شيرة اما هنا يدري ناس بنياش Zayıflık. Carpuzun müzik varsa.
بر یه شیری بخوری خب خب بیا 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 آدوزا آدوزا چطه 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 خب